سلام روی ماهتون، امیدوارم حالتون عالی باشه. بچه میدونم که خیلی هاتون درگیر شوره سر هستید. میخوام تو این ویدیو راجع به درمان شوره سر با هاتون صحبت کنم، ببینیم که با سرکه چطور میتونیم شوره سرمون رو از بین ببریم و باعث سلامت موهامون بشه. خب اول از همه، قبل از اینکه بخوام در مورد تعریف کلی در مورد شوره سر، اگر به موضوعات پوست مو سلامت زیبایی علاقه مندین، چنل یوتیوب همون سابسکرایب کنید، ویدیو لایک کنید، نظرتون رو تو قسمت کامنت بنویسید. اگر شما هم درمانی رو برای در شوره سرتون استفاده کردین و راضی بودین، حالا چه شامپو بوده یا راههای طبیعی، تو قسمت کامنت ها برامون بنویسید تا بقیه بچه‌ها هم اگه دچار این بیماری هستن حتما استفاده کنم و ایشالا که اون رو هم خوب بشن. خب یه تعریف کلی بخوام بهتون بگم، بچه ها شوره سر در از باعث به وجود اومدن یه سری پوسته های کوچیک و سفید رنگی هستش که تشکیل شده از سلهای مرده سطح پوست سرتون که معمولا همراه با خارش هستش و خیلی هم معمولا چسبناکه و به موها میچسبه. خب یه سری روش های طبیعی وجود داره و به صورت سنتی که باعث میشه که شوره سر شما به واسطه سرکه کاملا درمان بشه. حالا چه روشی هستش؟ اول از همه این که یادتون باشه برای درمان شوره سر با سرکه روش های خاص خود شده. تو وهله اول باید اطمینان حاصل کنید که سرکه‌ای که دارید میگیرید به صورت طبیعی ارگانیک هستش، یعنی مواد شیمیایی نباید باشه، ساخت شرکتی نباید باشه. کاملا باید از عطاری تهیه کنید، حالا یا جاهایی که واقعا سرکه اصل داشته باشه. حتما موهاتون رو با سرکه بخواید بعد بشورید و موهاتون هم بعدش باید خوش کنید. موهاتون رو با سرکه باید ماساژ بدید، استراحتش بدید به مدت 10 دقیقه. بعد موهاتون رو با آب ولرم بشورید و برای رفع بوی سرکه میتونید از شامپوی سرتون با استفاده کنید و برای خوش کردن موهاتون از یه حوله اینم و برای تعادل بخشیدن به پی‌اچ پوست سرتون میتونید به حال باز هم از شامپوهای مختص در از سرکه استفاده کنید برای رفع شوره سرتون. خب برای درمان شوره سر اول از همه گفتم بهتون بعد از طبیعی بودن سرکتون اطمینان حاصل کنید، از جاهای معتبر استفاده کنید. بعد از اینکه موهاتون خوش شد، بچه‌ها 3 قاشق غذاخوری سرکه رو میتونید توی یک کاسه آب بریزید، با استفاده از یک بوس یا فرچه اونو به پوست سرتون بزنید. این مخلوط به مدت 10 دقیقه بعد به پوست سرتون بمونه و بعد موهاتون رو با آب ولرم بشویید. در صورت نیاز برای خلاصی از بوی سرکه هم میتونید یه شامپوی ملایم استفاده کنید و بعد موهاتون رو با یه حوله نم کاملا خوش کنید. یکی از فواید خیلی خیلی خوبی که سرکه داره باعث میشه پی‌اچ پوست سرتون بچه متعادل بشه. وقتی پوست سرتون کاملا پی‌اچش متعادل شد، شوره سرتون کم میشه و سلامت موهاتون بهتر اتفاق میفته. از محاسن خاص دیگه ای که سرکه داره، اگر که قارچ تو پوست سرتون دارید و دچار باکتری هستید، خاصیت ضد عفونی کننده داره، کاملا با عوامل بیماریزا مبارزه میکنه، باعث تقویت پوست صورتتون و حتی موهاتون میشه، کاملا پوست سر موهاتون رو تقویت میکنه، سلهای مرده پوستتون رو کاملا از بین میبره به خاطر اینکه داخلش مواد معدنی و ویتامین های زیادی داره و از طرفی باعث بهبود کلیه و رویش مجدد موهاتون میشه. اگر 1/4 لیوان سرکه رو با 1/2 لیوان آب ترکیب کنید، میتونید اون رو به شامپوی معمولی یا ضد شوهتون اضافه کنید و بعد اون رو به مدت 10 دقیقه روی موهاتون ماساژ بدین و دوباره آبکشی کنید. یادتون باشه در انتها بچه‌ها فقط دوباره از شامپو استفاده نکنید، چون اون وقت ممکنه که دچار خشکی مو هم بشید. خب بچه ها سرکه هم مثل هر جای دیگه یه سری موضوعات خاص خودش رو داره. برخی از افراد که تجربه خشکی مو بعد از استفاده از این سرکه ممکنه و موشون داشته باشن، یادتون باشه سرکه ترجیحاً از سرکه سیب استفاده کنید و نذارید بیش از حد غلیظ باشه و به صورت رقیق شده استفاده کنید و حتما هم
اگه قراره که به صورت در طول یک ماه ازش استفاده کنید، ماهی یک الی دو بار کافی هستش. بیشتر از اون باعث خشکی بیش از حد موهاتون میشه. مرسی از اینکه تا انتهای ویدیو همراه من بودید. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو لایک کنید، برامون نظرتون رو تو قسمت کامنت بنویسید، تو سوالی هم داشتید حتما بپرسید، و اینکه این ویدیو برای دوستانتون بفرستید تا اونها هم شروع سرشون درمان کنن.